درود دوستان. نشست سیپک در آمریکا، سیپک 2025 در حال برگزاریه و 3 روز هم به طول می انجامه. قرار بود در این نشست علاوه بر جیدی ونس، افراد دیگه مثل ایزاویر یا خاویر میلی، جمهوری آرژانتین یا دادستان آمریکا و دیگران حضور دارند. شاهزاده رضا پهلوی هم حضور داشته باشه، اما حضور او در لحظه های آخر توسط خودش کنسل شد و طبق یک توییتی که کرد به نوعی اون رو علتش رو در واقع یک تعهدات خانوادگی پیش بینی نشده دونست که باعث شده که او نتونه از اروپا به آمریکا برگرده و ابراز تأسف کرد از اینکه نمیتونه حضور داشته باشه. هنوز مشاورانش یا دفتر مطبوعاتیش توضیحات بیشتری درباره این مسئله ندادن و به نوعی رسانه‌ها که منتظر بودند که این اتفاق بیفته امروز یهو با غافلگیری مواجه شدند. حتی مثلا من دیدم آرش علایی در اینترنشنال اومد در تلویزیون ایران اینترنشنال اعلام کرد که نه او حضور دارد فلان اینا، بعد از اینکه این اعلام شده بود و بعد مجری بدون یک توضیح خاصی بده گفتش البته لغو شده، توضیح نداد که از طرف کی لغو شده. اما خب از این ماجرا که بگذریم، خود سخنرانی جیدی ونس دقایقی پیش به پایان رسید. سعی کردم نکته هاش رو براتون جمع کنم، یادداشت کنم و چند نقل قول مهمش رو هم در انتهای ویدیو با شما در میون میذارم. جیدی ونس و مجری توی آغاز سخنرانی خب چند بار از حضار تشکر کردند و از توضیح میده که به تازگی از سفرهای متوالی در فرانسه، آلمان، سندیگو اینا بوده و بازگشته به واشنگتن و کمی خسته است و هنوز انرژی کافی ولی داره. بعد به 30 روز گذشتش از آغاز به کار دولت ترامپ ونس اشاره میکنه و میگه تنها 1 ماه از ورودشون به قدرت میگذره، اما اونا کارهای بزرگی رو در این مدت کوتاه انجام دادند و مدعی میشه که بیشتر از آنچه دولت بایدن در واقع بیشتر از اون که در 4 سال انجام داده بود، اینا توی بیشتر از 1 ماه تونستن انجام بدن و پیش برن. به این اشاره میکنه که دونالد ترامپ رئیس جمهور به شدت پیگیر و هر روز ازش میپرسه امروز چی کردیم، فردا چی میکنیم. بعد درباره محورهای اصلی اقدامات دولت جدیدش روی امنیت مرزی و کنترل مهاجرت مانور داد. ونس تاکید کرد که دولت ترامپ ونس به دنبال بستن مرزهای جنوبیه و میگه که ورودهای غیرقانونی به طور چشمگیری کاهش یافته. رونق اقتصادی و انرژی موضوع بعدیه. او بر شعار دریل بیبی دریل یا حفاری کنید تاکید میکنه و میگه پیشرفت در حوزه نفت و گاز یکی از اولویت‌های اصلی دولت اوناست. مدیریت هزینه‌های دولتی بحث بعدی که روش مانور میده و اینکه دولت قبلی پول مالیات دهنده ها رو صرف پروژه‌های بیهوده مثل پروژه‌های هنری مرتبط با توالت در افغانستان کرده و حالا دولت فعلی به دنبال قطع این ولخرجی هاست. وقتی اینو میگفت من یاد پروژه پیکان پشمی مسیح النژاد اینو افتاده بودم که اونم ظاهرا پروژه اینجوری بوده دیگه، که یک پیکانی رو ارشته بودن، پیکان قبل از انقلابی رو که گفتن پیکان شاه بوده آوردن و مو گذاشتن روش که باز هم زندگی آزادی مثلا هماهنگ بشه. مورد 4 رسیدگی به قربانیان جرایم مهاجران غیرقانونی بود یا انجل فامیلیز یا خانواده‌های فرشته. ونس مستقیما به خانواده‌های اشاره میکنه که عزیزانشون قربانی جرایم مرتبط با مهاجران غیرقانونی شدند. اون میگه پیام دولت جدید به کارتل‌های مواد مخدر و قاچاقچیان انسان اینه که از کشورمون برین بیرون. از نگاه او دولت بایدن به تبهکاران اجازه داده بود آزادانه عمل کنند، اما دولت ترامپ ونس اونا رو در فهرست سازمان‌های تروریستی میگذاره و علیهشون اعلام جرم میکنه. مورد 5 که بهش اشاره کرد راهکارهای کاهش تورم و هزینه‌های زندگی. ونس توضیح میده که نمیتونیم تو 6 روز یا حتی 1 ماه آثار 4 ساله سیاست‌های بایدن رو پاک کنیم، اما برنامه دولت فعلی اینه که با افزایش تولید انرژی داخلی در زمینه نفت و گاز مخصوصاً و حذف هزینه‌های اضافه و ریخت و پاش دولتی تورم رو پایین بیاره. میگه بخش زیادی از هزینه مواد غذایی ناشی از هزینه بالای انرژی در حمل و نقل و کشاورزیه. بنابراین تقویت بخش انرژی داخلی مثلا افزایش تولید نفت میتونه باعث تورم رو کنترل شدن بکنه. مورد بعدی و 6 برنامه‌های اقتصادی و بسته بودجه‌ای بزرگه یا ریکانسیلیشن بیل. ونس اشاره میکنه که ترجیح رئیس جمهور ترامپ اینه که همه طرح‌های بزرگ اقتصادی از اصلاحات مالیاتی گرفته تا بودجه امنیت مرزی و سیاست‌های انرژی توی یک بسته قانونی بزرگ بگنجند. چون معمولاً در هر دوره کنگره فقط 1 بار امکان تصویب چنین بسته‌ای وجود داره.
این بسته شامل مواردی چون گسترش سیاست‌های انرژی، ادامه سیاست‌های تحرفه‌ای در برابر چین و دیگر کشورها، تمدید کاهش مالیات‌های دوران ترامپ، استخدام نیروهای بیشتر در مرزبانی و جلوگیری از سوء استفاده مهاجران غیرقانونی از مزایای مانند تأمین اجتماعی. مورد بعدی به مونیخ برمیگرده. در هفتمین مورد جی دی ونس به سفرش به اروپا و واکنش‌ها به سخنرانیش در کنفرانس مونیخ اشاره میکنه. اون اعلام میکنه یکی از مهمترین تهدیدات برای اروپا و آمریکا ورود مهاجران بی‌رویه و کنترل نشده است. معتقد بسیاری از کشورهای اروپایی مرزهای خود را گشوده و آزادی بیان را محدود کردند. ونس به رهبران اروپایی میگه باید به جای پیروی از مدل بایدن، یعنی آزادی سانسور شده، از مدل ترامپ به اسم آزادی بیان و حفاظت از مرزها پیروی کنند. مورد هشتم، رویکرد دولت جدید درباره جنگ روسیه و اوکراین. ونس میگه ترامپ باور داره که برای پایان دادن به این جنگ باید با همه طرفهای درگیر از جمله روسیه مذاکره کرد. هدف ترامپ رساندن صلح پایدار به منطقه است و معتقد صلح هم به نفع روسیه است، هم به نفع اوکراین، هم به نفع آمریکا و هم به نفع اروپا. مورد نهم، آزادی گروگانها در ماجرای حماس و پیگیری پرونده گروگانهای باقی مانده است که او اشاره میکنه بعد از روی کار اومدن دولت ترامپ ونس چند گروگان آزاد شدند و عده‌ای از گروگانها هنوز در بند. پیام ونس به خانواده گروگانها اینه که رئیس جمهور ترامپ شما را فراموش نکرده و هر روز برای آزادی باقی گروگانها هم تلاش میکنه. و مورد دهم، سیاست‌های حمایتی از زندگی و مخالفت با سقط جنین یا پرو لایف. ونس با اشاره به رویکرد پرولایف ترامپ میگه که یکی از بزرگترین دستاوردها حکم دابز بود که موضوع سقط جنین رو از دادگاه‌ها به ایالت‌ها سپرد. اون تاکید میکنه برای گسترش فرهنگ حمایت از جنین باید مردم رو متقاعد کرد که هر جنینی موهبتی از خداست. و مورد 11 اهمیت ایمان شخصی و نقش مذهب تو زندگیشه. اون درباره ایمان مسیحیش صحبت میکنه، باورش به تولد، مرگ و رستاخیز، و درباره عیسی مسیح صحبت میکنه. میگه همین ایمان منجر به عدم ترس از مرگ و اهمیت بالای پرورش روح شده. میگه دولت باید فضای آزادی مذهبی رو برای تربیت فرزندان بر مبنای ارزش‌های دینی فراهم کنه. مورد 12 پیام ترامپ ونس به جوانانه. میگه ما به جوانان کمک میکنیم تا در آمریکا خانه بخرند، شغل خوبی بیابند و بتونن خانواده تشکیل بدن. به ویژه درباره پسران جوان میگه فرهنگ امروز اونها رو سرزنش میکنه، اجازه شوخ طبعی و رقابت رو از مردان میگیره، ولی ترامپ الگوییه که بدون ترس از سرزنش رسانه‌ها حرفش رو میزنه. بعد مورد 13 به همسرش میپردازه، نقش همسرش در زندگیش. از بهترین توصیه‌های او به ونس این بوده که خودت باش، بذار مردم تو رو اونجوری که هستن بشناسن. همسرش همچنین گهگاه به اون میگه مهربونتر باش و در رسانه‌های اجتماعی کمتر تندی کن. ولی نکته مهمی که ونس رعایت میکنه حفظ صداقت و بی‌پرده. در ادامه شادی، امید و زندگیش رو در سیاست بچه‌هاش میدونه. اون بیان میکنه داشتن 3 فرزند کوچک هر روز به اون انگیزه میده. وقتی بچه‌ها در سفرهای انتخاباتی مناطق مختلف کشور رو میبینند و ذوق میکنند، ونس بیشتر از پیش به زندگی و بزرگی و زیبایی آمریکا پی میبره. میگه دیدن دنیا از چشم کودکانش باعث میشه به آینده امیدوارتر بشه. و سخن پایانیش خب تشکر از هوادارانش بود. اما در مجموع جملات مختلفی رو استفاده کرد که چند تا از اونها رو با هم مرور میکنیم و من این ویدیو رو به پایان میبرم. میگه پیام ما به قاچاقچیان مواد مخدر اینه: از کشور ما گم بشید، دوره آزادی عمل شما تموم شده. یا جای دیگه ای مثلا میگه ما باور داریم که خداوند زن و مرد را متفاوت آفریده و هر کدام ویژگی‌های ارزشمندی دارند، نباید مردان رو به خاطر مرد بودن سرزنش و سرکوب کرد. یا در ادامه میگه صلح به نفع روسیه، اوکراین و اروپا است، اما مهمتر از همه به نفع مردم آمریکاست و ما برای دستیابی به صلح پایدار تلاش میکنیم. از دیگر جملاتش این بودش که مثلا میگه خواست ما اینه که سرانجام تمام مخارج بیهوده‌ای رو که از جیب مردم آمریکا برای پروژه‌های بی ارزش در خارج از کشور صرف میشه متوقف کنیم، که همون فانت‌ها میشن. اینها یا هدف ما اینه که فرزندان و نوه‌های شما بتونن در امنیت و رفاه در این کشور زندگی کنند. این هسته اصلی برنامه ماست. گفته میشه ممکنه خود دونالد ترامپ هم در این مراسم سخنرانی کنه یا سخنرانی هاویر میلی و بقیه هم اگر نکته خاصی داشت. من خلاصه و چکیده اون رو با شما در میون میذارم. تا ویدیوی بعدی خیلی زود. خدا نگهدار.